تو راسته بازار مای فروشا، غروب شلوغ بندر، ازدهام، داد و ستد، عربده های بلنده شهر، مرتوب شرجی غرق مردانه سرزمین پر از رشه و جنگ، تو عرصه تنگ از همدیگه یه تور سید جمعی با اتصال مردن، گره های فردی از افتخار محکم و شکار تؤمن، گره های شلتر تو راسته بازار مای فروش که صیاد شکار اردوی لقمن، ناخدا جلال رئیس بزرگ بازار، ترس ماهی گیرا دستاش همیشه بوده ی اخطار، عصبانی پر فریاد، عصبانی بود و عزادار، سیاه بود از زخم داد زد بیا تو اصل. به تو نگفته بودم که مرزت رو بپا، ول کردی که چی چاهت داری دریار چیکار، گفتم بگی غلاب بگیش دستات کنار از دور، یادت گفتم بگی دستات کنار ولا میذارم دستات کنار. جلال خلافم نگو، خلافم نکن، اون چاه کوچیکه خواستم باشم کفافم نبود، تازه تو به ما حرام به تو واجبه کی دریا سند گرفته هستن کیشیش دانگشو داده به اسد، این دریا ناموسته، کوری از نور فانوسته، کوری هنو به ولا هنو زبون جاسوسته، کور میکنید صحرا رو از رسیدن به ساحل فردا، میوه کوس از سوقاتتون اگه بگیرید درخت دریا رو. اسد بیتاب و قرار دید واسه ادامه ایش راهی نداره، تو خفش و راوی کی بیتاب و قراره، این قصه بین ما و جلاله، جلال دریا تو غروب فقره، همه خوندن سرود قرچ، تو بگم به مردم دروغ برگ، بگم به دریا دروغ صد، یه غلاب دادی دست ما میگی از چاه بگیرید قضا، باز کنین بومبست لام از صبر رو، ما یاد میگیریم شنا رو، میکشیم همه کوزا رو، سیاه کردی روز ما رو جلال. اسد نمیبینی آماجه حمله کوسر پاداش، بدیم به دندونای تیز ساحل بدیم به تاراج، تو چه میدونی که پنگ کردی دور تو همرم که خبر کردی، اون راوی کی بود که قد کردی بس یه لحظه با کی صحبت کردی اصلا. من خالقتونم، خالق مو جلال، این دیوانه که پاسف کرده به قتل مو واسه ادامه شعر جدیده با کشته که وابشه دریا، یعنی من عاملم بله خودتی عامل مو، میندازیمت توی دریا خودت آماده بکن واسه شنا، دست و پا میزنم تو این دریای بی ساحل، نمیدونم کجام و ساحل از کدوم راهه، نگه میدارم باز چشمای بی جونم و من تو این دریای بزرگ شنا نمیدونم، دست و پا میزنم تو این دریای بی ساحل، نمیدونم کجام و ساحل از کدوم راهه، نگه میدارم باز چشمای بی جونم و من تو این دریای بزرگ شنا نمیدونم. تار با تار، تار با تار، تار با تار، تصویر پشت قبار، یه بچه فشار میده سینم و آب میزنه بیرون از دهنم با گیجی و مات، میگم تو کی هستی میگه حسار، بعد میره کنار پامیشم میبینم زیر چشاش کبوده یه قلاب توی کیفشه باش، میره به سمت مرداب، میپرسم اسم تو چی بود دوباره میگه حسار. من بچه اسدم، پدرم به جرم فتح دریا دستاش مون توی دست جلاد کیفشو وا میکنه میگه نگاه کن، دستاش هنوزم امرامه، تنها دلیل نفس هامه، پا میشه پاهاشو میده به راه، میگم کجا، میگه مرداب، میرم دنبالش.